خدمت سوسن عزیز، جلسه سوم از کلاس دوتار. خب ما پنجه کامل و طریقه نوازندگی پنجه کامل بر روی پرده ها رو در جلسه پیش یاد گرفتیم. خب برای کوک ساز هم خدمتتون بگم که ما سیم پایین یکم سفت‌تر از سیم بالا هم شلتر و در اصل باید سیم پایین دو کوک بشه، سیم بالا هم فا، که در تیونر و نرم افزار تیونر میتونید که از کلمه سی انگلیسی به جای دو و اف انگلیسی هم فا میشه دو فا دو فا. ولی اینو بدونید که در نوازندگی سازها این قرار نیست که حتما باید دو باشه. ما فاصله 4 و فاصله 5 میگیم، یعنی که صداش زیرتره بستگی به خواننده داره، سیم سازشو مثلا شلتر میکنه و گام میره پایینتر یا گام میره بالاتر، که بعد اونها با سازهای مختلف هست که زیر و بم داریم که باز خدمتتون در جلسات بعدی عرض میکنم. که خب یک اشاره کردیم به کوک ساز که بدونین که کوک ساز در جلسات اول دو فا انجام میشه. خب دو سول هم داریم که در ترمای بعدی به کاربرد داره. خب پنجه کامل که یاد گرفتیم، رفت برگشت دو رفت. درس بعدیمون آهنگ رشید خان. این هم دقت داشته باشین که امکان داره رشید خان رو به لحن‌های مختلفی بزنن. خب من یک لحن ساده‌شو به شما دارم آموزش میدم که راحت یاد بگیرید. خب آزاد، یعنی هیچ پرده‌ای نمیگیم، رفت و برگشت. انگشت کوچیک روی پرده 7 رفت، انگشت وسط روی پرده 5 رفت و برگشت. خب حالا ما اینجا انگشت اشاره میخوام کار کنیم که جلسه قبلی نداشتیم. اشاره می پرده 3 دقت داشته باشین هیچ وقت 60 رو جابجا نکنین. 60 سر جاش قرار داره روی انگشت وسط و اشاره می پرده 3 انگشت وسط برمی‌داریم به این صورت. رفت و برگشت رفت. از اول تکرار میکنم. خب حالا این درس رشید خان کلام داره، با کلام براتون میخونم. امروز دو روزه لنو، دوباره پرده 3 رفت، فردا 3 رو میایم پرده 3 رفت با وسط میایم پرده 1 رفت و برگشت آزاد، دو رفت برگشت. دوباره از اول میزنم. امروز دو روزه لنو، فردا 3 روزه یا. دوباره همین رو میزنید ولی کلام فرق میکنه. رشید نیومد لنو میسوزه یار. خب این جلسه هم تموم شد. امیدوارم که یاد گرفته باشید. اگر از برنامه لذت بردین سابسکرایب، شیر و زنگوله یادتون نره.